فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. این بال اگه وبار شه، جنگ بشه، جدا شه، دیدنتم محال شه، من دوست دارم. دریا اگه کبیر شه، جوون یه روز پیشه، نیای انقدر که دیر شه، من دوست دارم. این بال اگه وبال شه، جنگ بشه، جدا